عده از دجالیه بین مردم میخواد معروف بکنن که روز 9 ربیع را ما جشن میگیریم به خاطر تاج پوشی امام عصر علیه السلام و این اشتباه کاملی. ما بله اگر اینطوری می بود باید روز 11 محرم را هم روز جشن بگیریم، روز جشن امامت حضرت امام زین العابدین علیه السلام. 21 رمضان را هم رو جشن بگیریم، روز جشن به امامت رسیدن امام حسن مجتبی علیه السلام. این یک حرف اشتباهیه، این یک حرف خیلی اشتباهیه. امامت ائمه اطهار علیهم السلام با مرگ پدرشان محقق نمی شود که 28 صفر رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم از دنیا رفتن، امیرالمؤمنین علیه السلام امام نبودن، امام شدن. حالا امیرالمؤمنین علیه السلام امام بودن اون زمانی که در صلب پدرشان بودن، اون زمانی که خداوند این زمان را، آسمان و زمین را نیافریده بود، امام بودن. حضرت امام عصر علیه السلام امام بودن بر خلائق، حجت خدا بودن، نور خدا بودن، خزانت و وحی الله بودن، خازن علم الله بودن، وجه الله بودن، عین الله بودن، ید الله بودن، اون زمانی که پروردگار عالم این دنیا را نیافریده بود. بله اینطوری نیست که بله در زمان امام حیات پدر شریفشان حضرت امام حسن عسکری علیه السلام، امام عصر علیه السلام امام نبودند. پدرشان که وفات یافتن فوراً امام شدن، حجت خدا بودن، معصوم بودن، بله خازن علم الله بودن، هادی بودن، منذر بودن، شریک القرآن بودن، صاحب معجزات تمام انبیا و آباء طاهرین شان علیه السلام بودن، همون زمانی که پدرشان حیات بودن. اما روایات در این باب خیلی زیاده که وقتی که دو امام با هم معاصر بودن، یک امام ناطق هست دیگری صامت، مانند این که امام حسن و امام حسین صلوات الله علیهما و آلهما، جان عالم فدای نام این دو بزرگوار. حضرت امام مجتبی علیه السلام و حضرت سید الشهدا علیه السلام در زمان پدرشان حضرت امیرالمؤمنین علیه السلام بین مردم بودن. خب در اون زمان امام نبودن، اینا معصوم نبودن، خازن علم الله نبودن، بودن اما صامت بودن. صامت یعنی ساکت. هدایت مسئولیت پدرشان هست، امیرالمؤمنین علیه السلام. مجاری امور در دست ایشان، امر و نهی در دست ایشان، ارشاد مردم در دست ایشان. وقتی که پدرشان از دنیا رفتند، بله اینطوری نبود که اینها امام نبودن امام شدن، امام بودند، اما دیگر امام حسن مجتبی علیه السلام امام ناطق شدند و بعد که امام حسن مجتبی علیه السلام شهید شدند، امام حسین سید الشهدا علیه السلام بله بعد از شهادت پدرشان حجت خدا بودند، اما بله حجت خدا بودند صامت.